باز تمام این اینستاگرام این کفن آورد داد بون کیر به کس خواهر کفنده و حالا مردم بدبخت 4 نفر دیگه اونجا نشد آقا ول کن کفن داد کیر داد بابا ول بکنین. برای چی تو برنامه رفتی؟ میخواستی نری؟ آقا نرو تو برنامه. آقا برنامه دیدی خار کسه داره کون بکن کفن میده. آقا برای چی میری تو هم سری بعد داری میری قبل اینکه برنامه شوشی بو خار کسه کفنو بدی با همون کفن ما در جنده گره میزنم گردن تو جلوی تلویزیون ننتم میگم. آقای هادی عامل بردن اونجا مگه نبردن؟ کفنو بردن. نفر بعدی دیگه چرا رفتی؟ نفر بعدی تو که همون صندوق بود همون کسکه شروع برود بود همون اتاق بود برای چی رفتی؟ بعدن هم یه جوری دارن منه که تو آمریکا هم خارکسه میدونم تو اون صندوق کفن و اعلامی هست. بعد هر مهمونی میره چی هستن تو؟ کیر گذاشتن اون تو. اگه میخوای کیر مصنوعی توشه. چی توشه خارکسه؟ کل سوشال مدیا. حالا سنت بالای 90 داری خارکسته که بابا بزرگ کجا داری میری؟ برنامه کدوم برنامه کیر کفن؟ آقا نرو خارکسته اونجا کفن توشون کسکشه.